خب یه سوالی هست که ده‌هاست جامعه ایران رو به دو نیم تقسیم کرده. سوال اینه: واقعاً زندگی در دوران شاه بهتر بود یا در دوران جمهوری اسلامی؟ این سوال فقط یه بحث تاریخی ساده نیست، یه شکاف عمیقه که هنوزم حس میشه. توی این برنامه قراره با هم سفری کنیم به دل این بحث داغ. میخوایم ببینیم هر طرف ماجرا چی میگه و برای حرفاش چه دلایلی میاره. هدفمون اینه که بدون قضاوت فقط روایت‌های هر دو طرف رو کنار هم بذاریم تا تصویر کاملتری به دست بیاریم. برای اینکه این بحث رو بهتر بشکافیم، اون رو به 5 بخش اصلی تقسیم کردیم. اول از اقتصاد شروع می‌کنیم، بعد میریم سراغ ارتش، بعد به مفهوم آزادی می‌پردازیم، نگاهی به جامعه و فرهنگ میندازیم و در آخر هم جایگاه ایران در جهان رو بررسی می‌کنیم. بسیار خوب، بریم سراغ اولین و شاید پرچالش‌ترین موضوع: اقتصاد. طرفدارای دوران پهلوی معتقدند که اون دوران یه معجزه اقتصادی واقعی برای ایران بوده. اونها به اعدادهای بزرگی مثل همین عدد اشاره میکنن. 13.2% رشد اقتصادی سالانه، اون هم برای بیشتر از یک دهه. این یعنی کشور با سرعت فوق‌العاده‌ای به سمت مدرن شدن حرکت میکرد. این حرف یعنی یک چشمانداز کاملا مشخص وجود داشت، یه برنامه بلندپروازانه که با پول نفت و پروژه‌های عظیم زیرساخته‌ای مثل سدها و کارخونه‌ها میخواست ایران رو به سطح اول جهان برسونه. اما همیشه یه امایی هم وجود داره. روایت دیگه‌ای میگه این رشد و پیشرفت برای همه نبود. همزمان با ساخت کارخونه‌های بزرگ، حلبی آبادها دور شهرها سبز می‌شدن و خیلی از مردم از این سفره سهمی نمی‌بردن. اینجاست که روایت دوم شکل میگیره. روایتی که میگه این معجزه اقتصادی در واقع یک ظاهر زیبا داشت، اما در باطن شکاف طبقاتی رو عمیق‌تر کرد و فقط به نفع یک گروه کوچیک از جامعه بود. نکته جالب اینه که این بحران اونقدر جدی بود که حتی خود شاه هم در یک سخنرانی بهش اعتراف کرد. به این عددا نگاه کنید. افزایش 320% قیمت گندم فقط در 2 سال. این یعنی تورم کمرشکن برای کالاهای اساسی. حالا بیایم به امروز. منتقدان جمهوری اسلامی به این نمودارها اشاره میکنن و میگن ببینید زمانی درآمد سرانه ما از کشورهایی مثل ترکیه بالاتر بود، اما حالا از رقیبای منطقه خودمون خیلی عقب افتادیم. این هم استدلال طرف مقابل در مورد اقتصاد امروز است. خب این بحث قدرت و اقتصاد ما رو میرسونه به موضوع دوممون: ارتش. یکی از بزرگترین افتخارات دوران پهلوی ارتش قدرتمند ایران بود. اما سوال اینجاست: این قدرت به معنی حاکمیت و استقلال هم بود؟ به این عدد توجه کنید. 8.1 میلیارد دلار بودجه نظامی در سال 56. این یعنی 1/3 کل درآمد نفت کشور صرف خرید پیشرفته‌ترین تجهیزات نظامی از غرب میشد، از جمله همین جنگنده‌های F-14 که اون زمان اوج تکنولوژی بودن. اما روایت مقابل میگه این قدرت واقعی نبود. به این خاطره تکان دهنده از زبان مادر شاه توجه کنید. حرف اینه که با وجود این همه هزینه، ایران کنترل واقعی روی تجهیزات پیشرفته‌اش نداشت و در نهایت این آمریکایی‌ها بودن که تصمیم می‌گرفتن. اینجا در واقع ما با 2 فلسفه نظامی کاملا متفاوت روبرو هستیم. در دوران پهلوی اولویت داشتن بهترین و پیشرفته‌ترین سلاح‌ها بود، حتی به قیمت وابستگی. در جمهوری اسلامی اولویت با استقلال و توانایی تولید بومی بود، حتی اگه اون سلاح‌ها به پیشرفتگی مدل‌های غربی نباشن. همین بحث وابستگی در برابر استقلال ما رو مستقیم میبره به قلب ماجرا، یعنی موضوع سوم: آزادی. هر دو طرف تعاریف کاملا متفاوتی از آزادی دارند. طرفداران پهلوی اون دوره رو به عنوان دوران آزادی‌های اجتماعی به یاد میارن. دورانی که سبک زندگی شخصی افراد مثل نوع پوشش یک انتخاب فردی بود و حکومت در اون دخالتی نمی‌کرد. اما منتقدان میگن این آزادی فقط یک روی سکه بود. روی دیگه سکه سرکوب شدید سیاسی بود. هر کسی که با حکومت مخالفت می‌کرد با دیوار بلندی به اسم ساواک، یعنی پلیس مخفی شاه، روبرو می‌شد. شهادت‌هایی که از زندانیان سیاسی اون دوره باقی مونده واقعاً تکان دهنده است و از شکنجه‌های وحشتناک و سیستماتیک برای ساکت کردن هر صدای مخالفی حکایت داره. و در یک چرخش 180 درجه‌ای مدافعان جمهوری اسلامی میگن اتفاقاً ایران امروز آزادترین کشوره.
اونها معتقدن آزادی به سبک غربی آزادی واقعی نیست و آزادی حقیقی در چارچوب ارزش‌های دینی و حفظ امنیت ملی معنا پیدا می‌کنه. این جنگ بر سر تعریف آزادی خودش رو توی بطن جامعه هم نشون داد و ما رو به موضوع چهارم میرسونه. آیا ایران در حال تبدیل شدن به یک جامعه مدرن بود یا داشت فرهنگ اصیل خودش رو از دست میداد؟ ببینید، ما اینجا 2 مدل کاملا متفاوت برای توسعه داریم. حکومت پهلوی توسعه رو از بالا به پایین میدید، یعنی ساخت پروژه‌های بزرگ و حرکت به سمت یک جامعه سکولار و شبیه به غرب. اما جمهوری اسلامی توسعه رو از پایین به بالا و با تمرکز روی مناطق محروم و تقویت هویت ایرانی اسلامی تعریف کرد. نتیجه این 2 نگاه متفاوت یک شکاف فرهنگی عمیق بود. یک طرف میگه ما جلوی غرب زادگی رو گرفتیم و هویت خودمون رو احیا کردیم. طرف مقابل میگه شما یک ایدئولوژی خاص رو به همه تحمیل کردید، جلوی خلاقیت رو گرفتید و آزادی‌های فردی رو از بین بردید. خب، این 2 نگاه متفاوت فقط به داخل مرزها محدود نشد. این دیدگاه‌ها جایگاه ایران رو در دنیا هم کاملاً دگرگون کردند. و این موضوع پنجم و آخر ماست. سیاست خارجی ایران یک چرخش کامل رو تجربه کرد. در دوران پهلوی، ایران متحد کلیدی آمریکا در منطقه بود. اما جمهوری اسلامی سیاست نه شرقی نه غربی رو در پیش گرفت و به دنبال استقلال کامل و نفوذ منطقه‌ای بود. البته هر کدوم از این رویکردها هزینه‌ها و پیامدهای سنگین خودش رو داشته. و این ما را به سوال نهایی میرسونه. ببینید، این دعوا فقط سر گذشته نیست. این نبرد بین 2 ایده، 2 هویت و 2 چشمانداز کاملا متفاوته برای اینکه ایران چه کشوری باید باشه. سوال اینه که وقتی یک ملت 2 تاریخ متفاوت برای خودش تعریف میکنه، کدوم یکی از این تاریخ‌ها قرار آیندهش رو بسازه؟ این سوالیه که جوابش هنوز مشخص نیست.